دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حسین علی خان نذاش حرفش تموم بشه. لا اله الا الله. بس کنید مادر. مونس خانم، شما مادر رو ببرید تا اتاقش. سیاوش، تو هم امشب برو تو اتاق خودت بخواب. فعلا نرو به هجله. گلدست خانم فاتحانه گفت: من دارم نگاه میکنم سیاوش. به خدا ببینم رفتی اونوری، میرم خونه عمت، دیگه هم بر نمیگردم. تا رسوای دو عالم بشید و بگن سر پیری حسین علی خان مادرش رو از خونش رونده. ای بی سیاوش بشید همتون که این مدت زندگی رو به کام من زهر کردید. بس کنید دیگه، دست از سرم بردارید. اینا رو گفت و دیگه صدایی ازش نیومد. و چند لحظه بعد صدای باز و بسته شدن در حیاط شنیده شد. از خونه خارج شده بود و رفته بود. بغضمونم نداد. دستمال سفیدم و از لباس عروسم بیرون کشیدم و اشکامو باهاش پاک کردم. چه افتضاحی شده بود شبی که کلی منتظرش بودم. چقدر دوست داشتم سیاوش منو تو لباس عروسی درست و حسابی ببینه. اما به لطف گلدست خاتون تبدیل به بدترین شب زندگیم شد و اون همه خوشی زهر مارم شد. حالا دیگه خوب میفهمیدم دلیل اون همه دلشورم چی بود. و امیدوار بودم فقط به همینجا ختم بشه. به سختی دکمه‌های لباسمو باز کردم و از تنم درش آوردم و تا زدم گذاشتم تو صندوقچه قرمز کنار اتاق. تور عروسم رو هم به هر سختی بود از سرم باز کردم و سعی کردم خوشبین باشم. بالاخره که این چند روز تموم میشد و سیاوش میومد پیشم. اما هنوز چشمام گرم خواب نشده بود که صدایی باعث شد ترسیده به بیرون نگاه کنم. بی توجه به صدا پتو رو روی سرم کشیدم که یهو صدای برخورد چیزی به پنجره نظرمو جلب کرد. پاورچین به سمت پنجره رفتم و پرده رو آروم کنار زدم و تو سیاهی شب باهاش چش تو چش شدم. خودش بود. پشت پنجره ایستاده بود. زودی قفل پنجره رو باز کردم و اومد تو. با ذوق گفتم: سلام، تو نرفته بودی؟ نه، در رو به هم کوبیدم. فکر کنم رفتم. تو حیاط بودم، پشت درختا. کنار رفتم تا بیاد پایین و پشت سرش پنجره رو قفل کردم و پرده رو کشیدم. اومد جلوتر رو نگام کرد. لباستو عوض کردی؟ آره، دیدم رفتی، گفتم بخوابم. نمیتونستم که تا صبح اون لباس بشینم. فکرشم نمیکردم که بیای. اینو گفتم و با دلخوری روی تخت دراز کشیدم. و فکر کردم لابد الان میره بیرون، یا اینکه اومده فقط بهم سر بزنه. ولی کتشو در آورد و اومد توی تخت. کمی ازش فاصله گرفتم. برو کنار، درد سر به پا نکن سیاوش خان. واسه چی؟ مگه نشیدید مادر بزرگتون چی گفت؟ آبرون جلوی مادر و پدرتون رفت. حالا هم با این کارا. دستشو گذاشت روی دهنم. ادامه نده شکاوک. برای چی میگی آبروم رفته؟ مگه تو کاری کردی اصلا؟ نه، اما مادر بزرگتون روی من حساسن. لطفاً حساسیت ایشونو بیشتر نکن. دستشو آورد روی کمرم و منو به خودش چسبون و بوی عطر دلانگیزش مشامم رو پر کرد. زیر گوشم زمزمه کرد: ولشون کن. اونا قدیمیان. قرار نیست که ما هم مثل اونا باشیم. جلو روشون میگیم باشه، پشت سرشون هر کاری دلمون خواست و صلاح دونستیم انجام میدیم. گفتم: یعنی همینجوری میخواید این چند روز از پنجره برید و بیاید؟ نه، امشب وانمود کردم نمیام که فردا مراسم پاتختی به خوبی و خوشی بگذره. بعدش دیگه کار خودمو میکنم. اونا هم خوب منو میشناسن. میدونن جلو درم نیستن. بعدش هم اگه میخوان چیکار کنن، بذار هر کاری دوست دارن انجام بدن. اینو گفت و سرشو فرو کرد تو گردنم و من اختیار از دست دادم. تو رو خدا برو عقب‌تر. چرا؟ مگه چیکار میخوام بکنم؟ خب زنمی، دوست دارم بغلت کنم. از این حرفش خندم گرفت و گفتم: یعنی تو مثل اونا فکر نمی کنی که من نجسم؟ معلومه که نه. این چرت و پرتا مال قدیمیاست. حتی مادرم هم به این چیزا اعتقادی نداره. 3 خواهرام تو همین خونه بزرگ شدن. حتی واسه زایمانشون هم می اومدن همینجا خونه خودمون. به جز مادر بزرگم هم هیچ کسی جاشو از اونا جدا نکرد. هیچ کسی هم بهشون نگفت نجس. حتی پدر و مادرتون، حتی اونا. از تو چه پنهون؟ آقا جونم اونقدر عاشق بچه است که وقتی خواهرام واسه زایمان می اومدن اینجا، به محض اینکه از سر کار برمیگشت سری میرفت سراغشون و با بچه‌ها بازی میکرد. مادرم هم که دیگه نگم. خودش تنها پرستاریشونو کرد و با اینکه میتونست براشون پرستار بگیره، اما دوست داشت خودش کنارشون باشه. پس چرا امشب اینجوری شد؟ خاتون حتی نیومد بیرون که ما رو ببینه. یه دستشو گذاشت زیر سرش و چنبره زد روم و همونطور که پیشونیمو میبوسید گفت: اینقدر بهش فکر نکن. بیا بغلم که نمیدونیش چقدر دلم برات تنگ شده بود. چقدر واسه این شب لحظه شماری میکردم.
برگشتم سمتش و گفتم منم همینطور. آفرین دختر خوب. بیا بغلم تا کنار هم یه دل سیر بخوابیم. چفت تنش شدم و اون آروم آروم نوازشم میکرد. و چه خوشحال بودم من که همچین مردی کنارم بود. خدا رو شکر بعد از اون همه سختی و مصیبت و درد کشیدن بالاخره زندگی انگار روی خوشش رو به من نشون داده بود. شاید اصلا سیاوش راست میگفت و من زیادی نگران گلدست خاتون بودم. اون پیرزن بد اخلاق بالاخره باید جایی کوتاه میومد وقتی میدید که من تو قلب نوش جا دارم. بوسه های سیاوش تمومی نداشتن. سرمو محکم تو بغلش فشار داد و گفت چشمای بچمون به تو بره خوب میشه مگه نه؟ میکردم و گفتم اما من از چشم و ابروی تو خوشم میاد. چشم و ابروی مشکی خیلی قشنگتره. نگو اینو. من عاشق اون چشمای زاغت شدم. اینو گفت و منو به خودش فشار داد و اون شب پر از تنش و اضطراب در آغوش همدمی مثل سیاوش بالاخره سحر شد. صبح اول وقت در اتاق به صدا در اومد و ما از خواب پریدیم. در حالی که تو آغوش سیاوش بودم خواب‌آلود گفتم بله. که مونس خانم گفت الان مهمونا میرسن دخترم. پاشو. پریدم تو جا نشستم و سر و وضعمو مرتب کردم. سیاوش چشماشو مالید و زیر لب گفت خروس بی محل. سراغشونه رفتم و به موهای افشونم کشیدم که دوباره در به صدا در اومد. این بار مریم خواهر وسطیش بود. سن داداش مادر جان میگه کمک میخوای؟ نه الان میام. سیاوش همدن صدا کرد مریم که معلوم بود جا خورده لحظاتی سکوت کرد و بعد صداشو آورد پایین‌تر. ایوا داداش تو هم هستی؟ بیا تو جاش نشست و دستشو به سرش کشید. مریم لایه در رو آروم باز کرد و یا الله گفت. سیاوش به شوخی به خواهرش اشاره زد. حجاب دارم بیا تو. مریم اومد تو و سری در رو پشت سرش بست. داداش کی اومدی؟ با اجازه بزرگترا اومدم لباسامو بردارم بپوشم. مادر بزرگ تو رو نبینه یه وقت. از صبح اینقدر نازشو کشیدیم، اینقدر گفتیم سیاوش به حرفت گوش کرد و رفت بیرون تا بالاخره راضی شد تو پا تختی بشینه. سیاوش خنده فاتحانه‌ای زد. باشه. فعلا دور گلدست خاتونه. اما صبر کن خرمون که از پل بگذره. مریم لبشو گزید. تو که میشناسیش داداش. میدونی چقدر یه دنده و لجوجه. میشناسم. اما مثلا میخواد چی کار بکنه؟ تو که صبح میری تا شب. این زنت میمونه تو خونه با مادر و مادر بزرگ. فکر نمی‌کنی که تاوانشو چکاوک بیچاره باید پس بده؟ پاشو زود لباس تو بپوش. منم میگم تازه رسیدی لباس عوض کردی رفتی بیرون. نمیگم اینجا دیدمت. بعد رو کرد به من و گفت زن داداش بیا بشین اینجا تا موهاتو برات ببافم. و اومد پشتم و فرس موهامو برام بافت. آب ریخت صورتمو شستم و کمک کرد لباس بپوشم. و دستمو کشید و برد بیرون. موقع رفتن سیاوش چشمکی برام زد. مریم مواظب این تنگ بلور ما باش. مریم چشم و ابروی اومد. انگار میخوایم زنشو بخوریم. واه. نگران نباش. برو تا مادر بزرگ ندیدت تو کار دست خودت ندادی. گفتم ببخشید که اینجوری شد. مریم مهربون نگام کرد. واسه چی ببخشم؟ تو که کاری نکردی. اما حواست باشه. خودتو وسط دعواهایی که یه سرش مادر بزرگه هیچ وقت ننداز. شاریکوبی به اسم اونه و ممکنه واسه سیاوش گرون تموم بشه. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم واسه حرفی که بهم گفته بود. دستمو فشرد و گفت خواهش میکنم عزیزم. تو هم از امروز عین سمیه و پری هستی واسه من. همینطور که حرف میزدیم بالاخره به شاهنشین خونه رسیدیم. مریم آروم در رو باز کرد و من با دیدن اون تعداد جمعیتی که اونجا نشسته بودن از تعجب دهنم باز مونده بود. این همه آدم دیشب کی رفتن کی خوابیدن که دوباره صبح بیدار شدن و اومدن اینجا. زندایی و باقی فامیلا هم بودن. سمیه اومد استقبالم. دستمو گرفت و همونطور که آروم منو میبرد کنار مادرش زیر گوشم زمزمه کرد چون که اینجوری تا مدت‌ها پشتمون حرف و حدیث سر میاد. سرمو به علامت تایید تکون دادم و کنار مونس خانم نشستم. سفره صبحونه پهن شد. زندایی برای صبحونه پاتختی حسابی تدارک دیده بود. از کاچی و مغزیجات و پنیر خیگی بگیر تا عسل و مربا و کره و سرشیر محلی و نیمرو. زندایی رو به همه گفت بفرمایید خانوما. ببخشید اگر در خور شأن شما نیست. ساده و خودمونیه دیگه. گلدست خانوم اما حرف زندایی تموم نشده گفت حلوا نمیبینم سر سفره. زندایی با شرمندگی سرشو انداخت زیر و گفت ببخشید الان میرم میارم. حتما یادشون رفته تو وسایل بذارن. وگرنه بهشون گفته بودم بپزن. مونس خانم گفت نیازی نیست فاطمه خانم. کاچی هست خاتون. نمیخورید؟ خاتون اما دست بردار نبود. نه عروس. من عادت دارم صبحونمو با حلوا شروع میکنم. مونس خانم اما اشاره زد به یه نفر و گفت
حلوای خاتونو بیار سر سفره. خدمه خونه چشمی گفت و رفت. و من که از بغض گلوم میسوخت به زهرا نگاه کردم. بیچاره جرئت نداشت بیاد کنارم و از پیش زندایی جم نمیخورد. خانم بزرگم که بالای مجلس کنار گلدست خاتون نشسته بود با صدای بلند گفت: مونس خانم، گلدست خاتون، عروسمون خوب بود؟ ازش راضی بودید؟ عرق کردم. برگشتم و با بغض نگاش کردم. اما انگار نه انگار. مونس خانم قبل از اینکه گلدست خاتون به حرف بیاد گفت: بله، خدا مادرش رو رحمت کنه به خاطر تربیت همچین دسته گلی. و خدا رو شکر قبل از اینکه دوباره خانم بزرگ حرفی بزنه و آبروی منو ببره، سمیه به مطربای حاضر در جمع اشاره کرد تا بزنن و دفنوازا شروع کردن به زدن که زندایی گفت: بفرمایید تو رو خدا، تعارف نکنید که ناقابله. صرف صبونه که شروع شد سر و صدا بالا رفت و دیگه صدا به صدا نمی رسید. خانمای مجلس صبونشونو خوردن و تو سینی هدیه‌هاشونو گذاشتن و کم کم مجلس شروع شد به خلوت شدن. بعد از رفتن مهمونا اهالی خونه هم کم کم میخواستن برن سراغ کاروبارشون. منم دست زهرا و زندایی رو گرفتم و بردم توی اتاقم. زهرا به محض ورود چه چرخون دور اتاق. وای آبجی، چقدر اتاقت قشنگه. زندایی با تعجب دور تا دور اتاقو نگاه کرد و گفت: پس جهیزیتو کجا چیدی؟ چرا نمیبینمشون؟ گفتم: گذاشتیم تو انبار تا سر فرصت توی اتاق دیگه بچینمش. آخه میبینید که اینقدر اینجا چیز میز گذاشتن که دیگه جایی نبود. نیم ساعتی با زهرا و زندایی دور هم نشستیم که زندایی از سر جاش بلند شد و به زهرا هم اشاره زد باشه و قصد رفتن کرد. اما قبلش گفت: چکاوک جان، من فردا دارم برمیگردم خونه خودم. مراقب خودت باش. هر وقتم دلتنگ شدی در خونه ما به روی هر دوتاتون بازه. یه وقت خجالت نکشید. با شوهرت هم حتما بیا سر بزن. چشم زندایی، دستتون در نکنه. این مدت حسابی زحمت افتادید. خداحافظی کردیم و هر دو رفتن. صدای مونس خانومو میشنیدم که تعارف میزد واسه نهار بمونن، اما زندایی قبول نکرد و رفت. نزدیکای ظهر مردای خونه به جمع اضافه شدن و من با شنیدن صداشون خواستم برم تو ناهارخوری که زنی جلومو گرفت. خانم جان، برای شما تو اتاقتون سفره میندازیم. چی؟ خاتون اینجوری خواستن. از حرص دندون روی هم فشار دادم و ناچار گفتم: باشه. اما از درون دلم میخواست کله خاتونو بجوام. وارد اتاق شدم و خادم پشت سرم بدو اومدن و سفره رو پهن کردن. زیر لب غر زدم: آخه اینطوری اتاق بوی پلو خورش میگیره، من بدم میاد. و از حرص پا روی زمین کوبیدم. خادم رفته بودن و من تنها بودم که یهو با صدای در برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. سمیه و پری و مریم با بشقاباشون اومده بودن پیشم. ذوق زده گفتم: شما اومدید پیش من نهار بخورید؟ پری گفت: آره، تازه عروسو که نمیشه تنها گذاشت. میشه؟ مریم خندید و گفت: البته تنها که نه. بهتون قول میدم الانه که سیاوش سر برسه. پری شونه‌ای بالا انداخت. خب خوش اومد. هرچند که دماغشو مادر بزرگ بدجور سوزونده. بعدم ستایی زدن زیر خنده. سمیه چشمکی زد و گفت: بیچاره خانداداشم. آسمون و فلک هم باهاش یار نبودن. اینا رو گفتن و نشستم پای سفره و منم کنارشون جا گرفتم که یهو صدای سیاوش رو از توی حیاط شنیدم. چکاوک کجاست؟ سمیه ریز ریز خندید. نگاه کنید، نرسیده داره سراغ چکاوک رو میگیره. الانه که بیاد. مریم گفت: تفلک داداشم، الان بیاد ببینه ما سه تا اینجاییم کپ میکنه. گفتم: اختیار دارید. ممنونم که تنهام نذاشتید. حرفم تموم نشده صدای در اتاق اومد و پشتبندش قامت بلند سیاوش تو آسونه‌ای در ظاهر شد. شماها اینجایید که؟ شوهرتون ندادیم مگه؟ مریم خندید. بذار نهار بعد از عروسی رو بخوریم میریم. بعدش هم این عروس خوشگله مال خودت. سمیه گفت: پسر مریم یه سره به چکاوک میگفت زندایی عروس. پری گفت: به خاطر چشماشه. واقعا مثل عروس میمونه. این چشما. شما اومدید پیش من نهار بخورید؟ پری گفت: آره جونم، تازه عروسو نمیشه تنها گذاشت که. مریم از اون ور گفت: بهتون قول میدم الان سیاوش میاد. پری شونه بالا انداخت. خب بیاد، خوش اومد. و بعد ستایی خندیدن و نشستم پای سفره. منم کنارشون جا گرفتم که یهو همون وقت صدای سیاوش رو از توی حیاط شنیدم که روی یکی از خدمه میگفت: چکاوک خانم کجاست؟ مریم ریز ریز خندید. الان میاد اینجا ما رو ببینه کپ میکنه. گفتم: اختیار دارید. ممنون که تنهام نذاشتی. حرفم تموم نشده در باز شد و
قامت سیاوش تو آسونه‌ای در پیدا. ای بابا، شماها که اینجایید. مگه شوهرتون ندادیم؟ سمیه خندید. دادید خان داداش. اما بذار نهار بعد از عروسی رو بخوریم. قول میدیم میریم. بعد این عروس خوشگله مال خودت. سیاوش چشمکی زد و گفت الان برمیگردم. تا بره و بیاد مریم شروع کرد به حرف زدن. میگم حواستون بود مادر بزرگ از دیروز هیچی نخورده. الانم سر سفره نهار ندیدمش. پری گفت اونم دیگه زیادی داره اذیت میکنه. خوبه باز آقا بزرگ این شالی کوبی رو بهش داد. وگرنه با چی میخواست اون خونه ما رو تو شیشه کنه. سیاوش از بیرون با بشقابش اومد و صاف کنارم نشست و گفت صبر کنید منم بیام با هم غیبت کنیم. از این همه صمیمیت بینشون کیف میکردم. چقدر خانواده دوست داشتنی بودن. سمیه وقتی دید کنار من نشسته گفت اوه حالا اینقدر جفتش نشین. یادته واسه شوهرای ما چشم و ابرو می اومدی؟ بله، چون شماها فرق داشتید. اینو گفت و دوباره همه با هم خندیدن. و نهاری که فکر می‌کردم آزاردهنده تموم بشه، شد یکی از لذیذترین غذاهایی که کنار خانواده سیاوش صرف کردم. خواهرش درست این پدر و مادرشون مهربون و فهمیده بودن و عشقی که به سیاوش داشتن از تک تک حرکات و حرفاشون مشخص بود. بعد از رفتنشون سیاوش به اتاق برگشت. چکاوک جان، لباس بپوش. با تعجب گفتم چرا؟ جایی میخوایم بریم؟ مادر زن سلام دیگه. بریم تا زنداییت نرفته. با این حرفش بغض راه گلومو بست و گفتم راست میگی سیاوش؟ واقعا میریم؟ آره خب رسمه. پاشو بپوش بریم. باورم نمیشد که سیاوش اینطور پایبند به رسومات باشه و با وجود اینکه مادر واقعی من زنده نبود اما به پاس قدردانی از زنداییم میخواست این رسمو برای اون به جا بیاره. تون لباسامو عوض کردم و همراه سیاوش اول پیش مونس خانم و حسین علی خان رفتیم تا ازشون کسب اجازه کنیم. سیاوش رو به پدرش گفت آقا جون ما میریم خونه سهراب خان. شما منتظر ما نمونید. مونس خانم گفت برید به سلامت پسرم. زود برمیگردید. نمیتونم مادر. میریم مادر زن سلام. حسین علی خان تابی به سیبیلش داد. خوب میکنی. اتفاقا این روزا هوا پاییزیه و جون میده واسه قدم زدن. دوتایی برید و با هم کیف کنید. مونس خانم بدرقمون کرد و از در اتاق که خارج شدیم سیاوش سراغ یکی از کارگرا رفت و بعد برگشت پیشم. چکاوک، تو اتاقمون زیر تخت یه ساک کوچیک هست. میتونی خیلی سریع اونو برداری و چند دست لباس توش بذاری؟ متعجب گفتم لباس برای چی؟ چی کار میخوای بکنی؟ بردار بهت میگم. 2 دست واسه خوده 2 دستم واسه من. کاری که گفت و انجام دادم و برگشتم پیشش. ساک لباسا رو از دستم گرفت و گذاشت گوشه یه دیوار کنار بوته‌های گل و گفت شاید 1-2 روز رفتیم یه جایی دور از اینجا. گفتم پدر و مادرت ناراحت نشن. حالا چرا ساکو اینجا گذاشتی؟ گذاشتم چون بیخبر میخوام برم. اینقدرم غصه ناراحتی دیگرونو نخور. اونا خودشون خوب منو میشناسن. گفتم چشم. تو تاریک و روشن دم غروب دستمو گرفت و من کیف کردم از راه رفتن دوش به دوش با همچین مردی. عمارت آقا جانم هنوز کمی ریخت و پاش بود و چند نفر از خدمه در حال جمع کردن وسیله‌های توی حیاط. خبر اومدنمونو که شنیدن آقا جانم و زندایی و دایی اومدن پایین توی حیاط. آقا جانم با سیاوش دست داد و دایی باهاش روبوسی کرد. سیاوش رو کرد به زندایی. اومدیم خدمتتون برای مادر زن سلام. بعد هم هدیه‌ای که از قبل برای خانواده‌ام تهیه کرده بود دست زندایی داد. ناقابله. میدونم شما به گردن چکاوک حق مادری دارید. چنان اشکی تو چشمای زندایی جمع شد که نگو و نپرس. حال روز منم بهتر از زندایی نبود. اشک شوق توی چشمام نشسته بود. زندایی زیر لب تشکر کرد که آقا جانم گفت سر پا نمونید. بفرمایید بالا. شام پیش ما هستید دیگه. بله سهراب خان. زهرا با شنیدن این حرف از زبون سیاوش ذوق زده دستمو گرفت و گفت چقدر خوب آبجی. بیا بریم تو اتاق. زهرا دستمو کشید و ما رفتیم تو اتاقمون. به در و دیوارش نگاه کردم و گفتم زهرا جانم آبجی. دیگه شبا اینجا تنهایی نخواب. آخه از وقتی که اومدیم اینجا 2 نفر اومدن تا منو لت و پار کنن. این اتاق اصلا امنیت نداره. زهرا خندید. چون که تو چوب تو لونه زنبور کرده بودی. من که سرم به کار خودمه. پس هیچ کسی با هم کاری نداره. گفتم اما من به آقا جان میگم بری پیش اون بخوابی. گفت چه میدونم آبجی. شاید اینجوری نبودنت کمتر اذیتم کنه. میگم میتونی اجازه بگیری از سیاوش گاهی اینجا بخوابی؟
گفتم آره، چرا که نه؟ فکر نمی کنم سیاوش مخالفتی کنه. زهرا دور و برش رو نگاه کرد و بعد رفت رو چفت کرد و برگشت سمتم و با صدایی که آرومتر از قبل بود گفت میگم آبجی، امروز موقعی که برگشتیم خانم بزرگ به آقا جان گفت بره شکایتش رو از افسانه پس بگیره وگرنه زندگی تو خراب میشه. گفتم چه ربطی به زندگی من داره؟ نمیدونم، اما آقا جان تا الان داشت با دایی راجع به همین موضوع حرف میزد. احتمالاً میخواد تو زندگیت موش بدونه. نکنه بره باز آدم بخره جمع کنه، به گلدست خاتون نشون بده بگه چکابک چنین بود و چنان بود. هانابجی، کمی شور به دلم افتاد و گفتم فکر نکنم، چون سیاوش خودش ماجرای اون 1 سال رو حل و فصل کرد. بعید میدونم از این در وارد بشن. نمیدونم، به هر حال حواست بهشون باشه آبجی. زندایی میگه چکابک باید سیاوش رو بکشه سمت خودش. سرمو نگران تکون دادم و زیر لب زمزمه کردم چه زندگی که شروع نشده استراب و دلشوره وارد شد. هر جا من باشم انگار درد سرم دنبالم میاد. زهرا اومد کنارم نشست. تو فکرش نرو آبجی، باز خوبه که لااقل تو آقا بزرگ پشتته. هر کی جای تو بود الان دور از جونت، زبونم لا سینه قبرستون بود. اصلا نمیذاشتن کار به دفاع کردن برسه. نفسمو فوت کردم و گفتم نمیدونم، که زندایی صدامون کرد. لای در رو باز کرد و سرش رو آورد داخل. زشت دوتایی اینجایی، پاشید بیایید اونور. من و زهرا همراه زندایی وارد سالن شدیم. آقا بزرگم بعد از ما وارد شد و سر و صدا و صحبت بالا گرفت. از عروسی گفتیم، از اینکه چقدر خوب برگزار شده بود و از همدیگه تشکر کردیم. آخر شبم بعد از کلی پذیرایی و گذشتن اوقات خوشی در کنار خانواده‌ام، من و سیاوش به سمت عمارت حسین علی خان برگشتیم و قدم زنان کوچه ها رو گس کردیم. همونطور که دستم تو دست سیاوش بود، دستمو فشرد و گفت چکابک جانم. هیچ وقت فکرشو نمی کردم از عمارت باقرخان، از این کوچه دختر مورد علاقه‌مو پیدا کنم. گفتم پیدا کردی؟ خندید و دستمو محکم‌تر گرفت. نه، هنوز دنبالشم. آروم به بازوش زدم و گفتم منظورم این بود که من زن مورد علاقت هستم یا نه؟ معلومه که هستی. صاف و صادقی، نازی، قشنگی، ساده‌ای، اصلا یه جورایی شیرینی، اصلا اونقدر شیرین که به دل میچسبی. البته صادق نبودی با من که آخرش شدی. همینا کافیه فعلا. گفتم حالا نگفتی منو کجا میخوای ببری؟ تو هم باید صادق باشی دیگه. ای بابا چقدر بی‌طاقتی. میریم به خونه باغ. نمیشه بمونیم؟ نه، هرچی من گفتم بگو چشم. ذوق کرده خندیدم و گفتم چشم مشتی آقا. به در عمارت که رسیدیم کلید انداخت و در رو باز کرد و به من گفت همونجا وایسم و خودش آروم وارد حیاط شد و ساکو از گوشه‌ای که گذاشته بود برداشت و رو کرد بهم و گفت دست تو بده که راه بیفتیم. راستی آشپزی کردن بلدی؟ 2 روز از گرسنگی نمیریم؟ گفتم آره بلدم. اونجا خالیه؟ آره، نزدیک شالیکوبیه. خوبیش اینه که هر وقت اراده کنم میتونم بیام ببینمت. دوباره تو تاریکی هوا دستمو محکم فشار داد و گفت خسته ای؟ نه، چطور؟ همینجوری پرسیدم. از کوچه ها گذشتیم و 2 تایی به خونه باغ رسیدیم. به در خونه نگاه کردم و گفتم هیچ وقت فکر نمی کردم به عنوان عروس خانواده و زن تو وارد این خونه باغ بشم و یه روزی اینقدر تو رو دوست داشته باشم. میدونی که به در و دیوار میکوبیدم که این وسط سر نگیره. در رو باز کرد و تعارفم کرد داخل. الان چی؟ الان خوشحالی؟ هیچ وقت تو عمرم نخواستم که اینقدر به یه نفر نزدیک باشم. لبخند جذابش توی مهتاب محصور کننده بود. میخوای نزدیک من باشی؟ اومد جلو و من یه قدم عقب رفتم و گفتم اینجا سرای داری؟ چه میدونم خدمه چیزی نداره؟ نه، نگهبان تو شالیکوبی میخوابه. خدمه رو هم فقط خبر کردم اینجا رو تمیز کنن و بعدش گفتم برم مرخصی. اینا رو که گفت چشمامو بستم و تنش جفت تنم شد. لبهاش روی لبهام نشست و غرق شدیم توی خوشی. لحظاتی بعد در ساختمون رو باز کرد و چراغ روشن کرد. همه جا از تمیزی برق میزد. سیاوش، فکر کردم گفتی کسی اینجا زندگی نمیکنه. کلیدشو گذاشت روی میز چوبی و گفتم که دادم تمیز کنن. شیطون خندیدم. پس تو از اول میخواستی منو بیاری اینجا، یه دفعه تصمیم نگرفتی. شونه بالا انداخت و نگام کرد. معلومه تازه عروس داماد دلشون میخواد راحت باشن. چیه اونجا؟ با عشق نگاش کردم.
چطور به همه چیز اینقدر دقیق فکر میکنی؟ دستمو گرفت و دوباره کشید تو بغل خودش. فعلا بیا اینجا، کم کم بیشتر آشنا میشی با من. به سمت اتاق خواب هدایتم کرد و جای خوابمون رو انداخت. لباسمون رو کمتر کردیم و روی تشک دراز کشیدیم. نیمخیز شد روی تنم و سرش رو توی موهام فرو کرد. لحظاتی بعد احساس کردم حالش دست خودش نیست. واسه همین گفتم سیاوش جانم، میشه بری اونور؟ چرا؟ من حالم داره بد میشه. دست از بوسیدنم برداشت و گفت چرا؟ باید برم مسترا. میدونی کجاست؟ آره، الان میرم و برمیگردم. چراغ نفتی رو روشن کردم و رفتم سمت مسترا. یه مش آب به صورتم پاشیدم و خواستم بیرون بیام، دیدم دم در ایستاده. ترسیدم و دست جلوی دهنم گذاشتم که صدای جیغم نره هوا. که گفت توقع نداشتی که این ساعت شب بذارم تنها بیای ته باغ. گفتم حیوانی چیزی نیاد یه موقع به ترسونتت. تشکر کردم و دستشو دورم انداخت و گفت حالت خوبه؟ خوبم، فقط دلم یکم درد میکنه. باشه عزیزم، بریم تو اتاق استراحت کن. ببخشید، منظوری نداشتم. گفتم نه تو که کاری نکردی. سرمو بوسید و گفت چیکار کنم؟ ببخشید. اونقدر خوشگلی که اراده آهنین میخواد جلوی تو صبوری کردن. اینو گفت و در اتاقو باز کرد و منو روی تشک دراز داد. به خواب میرم الان، میوه میارم با هم بخوریم. رفت و دقایقی بعد با هندوانه قرمزی برگشت. سپردم این خونه رو حسابی پر کنن از خوردنی. گفتم دست درد نکنه. میگم سیاوش، اینجا مال کی بوده قبلا؟ چرا کسی توش زندگی نمیکنه؟ اینجا خونه اول مادر بزرگ و پدر بزرگم بوده. چسبیده به شالیکوبی. زمانی که شالیکوبی رونق میگیره میرم به خونه بهتری که الان عمه خانم اونجا زندگی میکنه. پس اینم جزء مایه املاک گلدست خاتونه؟ آره، اینجا و شالیکوبی رو پدر بزرگ داده مادر بزرگ که بعد از خودش آواره نشه. ولی آقا جانم راضی نشد مادرش تنها زندگی کنه. واسه همینم هست که پیش ماست. یه وقت به خاطر من میونتون شکراب نشه. نگران نباش، ما همش همینیم. اون سنتی و سختگیر، ما متجدد و روشنفکر. سری تکون دادم و گفتم امیدوارم. میگم چکاوک، فردا ممکنه خسرو بیاد اینجا. پیغام بهش دادم که شام بیاد اینجا، بلکه بتونم زیر زبونش رو بکشم. میتونی آشپزی کنی؟ یا کسی رو خبر کنم بیاد؟ آره میتونم. خوبه اینطوری، سرم هم گرم میشه، حوصله‌ام سر نمیره. یه قاچ هندوانه توی دهنم گذاشت و گفت دوست دارم با من بیشتر از همه آدمای دورت احساس راحتی کنی. هر چیزی هست بهم بگی. هر کاری داری من واسط انجام بدم. میخوام دوتا رفیق باشیم. قبوله؟ گفتم قبوله، ولی دلم نمیاد اینقدر تو رو خسته کنم. نمیشه که همه کارای منو تو انجام بدی. نه قربونت برم، من دوست دارم این کارا رو واسط بکنم. دلم میخواد تو فقط بشینی تو خونه و واسم ناز کنی، زنیت به خرج بدی، خانومی کنی. یعنی از این کارایی که توی ایلاق کردم دیگه نکنم. خندید و همونطور که نوک بینیمو فشار میداد گفت بله، یعنی دماغ تو کارهای دیگرون نکنی. از این حرفاش یه حال قشنگی بهم دست داد و خندیدم. و بعد گفتم سیاوش جانم، وقتی با خانم بزرگ وارد این شهر شدیم یه دختر روستایی بودم که نه لفظ قلم حرف زدن بلد بود و نه میتونست به کسی تکیه کنه. ولی بعد از اون ماجراهایی که داشتیم یاد گرفتم با کی چطور صحبت کنم و از کیا دور بشم. من توی این 9 ماه خیلی عوض شدم. از حالا به بعدم به خاطر تو میتونم بیشتر از این تغییر کنم. دستشو نوازشوار روی صورتم کشید. منظورم این نیست که تغییر کنی. فقط این که همه چیزو به من بسپر. بدون مشورت با من هیچ کاری انجام نده. خب، سرمو تکون دادم و گفتم به روی چشم، هرچی آقامون بگن همونه. لپمو کشید. قربون تو دختر، حالا بخوابیم که صبح زود باید شالیکوبی باشم. گفتم چشم آقامون، فقط نهار میای خونه؟ آره، از آنو که گفتن سفره رو پهن کن. به روی چشم. خندید و هندوانه رو برد و برگشت کنارم دراز کشید که گفتم شالیکوبی کی تعطیل میشه؟ من از آن صبح میرم تا از آن مغرب. بقیه کارگرها دیرتر میان زودتر میرن. زیر لب غرلند کردم. اوه چقدر زیاد. عوضش صبحونه و شام با همین. شبم تا صبح که ناز تو میکشم. و دست به سینش کوبید و ادامه داد. اینجا جا داری چکاوک خانم. اینجا. سرم رو روی سینش گذاشتم و آرزو کردم که ای کاش این خوشبختی تا ابد ادامه دار باشه. صبح قبل از طلوع آفتاب بیدار شدم و قدم به مطبخ خونه گذاشتم.
کمی قدیمی بود و چیز خاصی هم توش پیدا نمیشد. اما تونستم سماور نفتی رو آتیش کنم و تو مایتابه مسی چند تا تخم مرغ نیمرو کنم. عجله یه نون ساده دیگی هم پختم و وقتی سیاوش بیدار شده بود سفره صبحونه توی مطبخ پهن شده بود. از یک کیسه هم پنیر و مقداری گردو در آوردم و روی سفره گذاشتم و هر دو شروع کردیم به خوردن. موقع رفتنشم سر و صورتم و بوسه بارون کرد و رفت سر کار. برای ناهارم توی خونه گشت زدم و دیدم کلی چیز میز هست. اما انتخابم گوشت دودی بود. تا اذان ظهرم از توی باغچه حیاط کلی سبزی چیدم و پاک کردم. برای شام آبگوشت بار گذاشتم. وقتی سیاوش اومد لباسای من عوض کرده بود و منتظر اومدنش نشسته بودم. با اومدنش اول منو بوسید و بعد صاف نشست سر سفره. امروز آقا جانم اومده بود شالی کوبی. فکر می‌کرد دیشب خونه سهراب خان خوابیدیم. تعجب کرده بود. وقتی فهمید اومدیم اینجا خیالش راحت شد و برگشت رفت خونه به مادرم خبر بده. گفتم ای بابا پس نگران شدن. نه بابا خبری نیست. میگم سیاوش خسرو کی میاد؟ من واسه شام آبگوشت گذاشتم. گفتم که غروب میاد. امیدوارم بتونه بگه کی با افسانه دست به یکی کرده تا بابا تو بدزدن. دلم شور میزنه. اگه کار خانم بزرگ باشه چی؟ احتمالاً تمام معادلات خونه باقرخان به هم میریزه. نوچی کردم و گفتم حالا که آقا جانم خوب شده نمیشه دنبال درد سر نباشه. الان دیگه نمیشه. وسطش که نمیشه جا زد دختر. نهار آوردم سر سفره و دوتایی از مصاحبت با هم حسابی لذت بردیم. اون از شاله کوبی و کارش میگفت و من از قشنگ بودن اون خونه. بعدم که مجبور بود زود بره. اما نزدیکای غروب با یه هندونه زیر بغلش زودتر از اذان رسید. سری حیاط آب و جارویی کرد و هر دو آماده اومدن مهمونمون بودیم. درست لحظه اذان خسرو در زد و وارد حیاط شد. دور هم توی ایوون چراغ روشن کردیم و روی تخت چوبی فرش شده نشستیم. هندوونه رو بردم قاچ کردم و آوردم براشون و گفتم اوضاع احوالتون مرتب خسرو خان؟ بله شکر. شما چطورید؟ دوست داشتم عروسیتون بیام ولی خب ترجیح دادم فاصله‌مو حفظ کنم. سیاوش گفت عیب نداره. من که ناراحت نشدم. شرایطتو درک میکنم. خسرو گفت کارم داشتی که دعوتم کردی؟ سیاوش یه قاچ هندونه گذاشت دهنش و گفت شنیدی افسانه افتاده زندان؟ آره شنیدم. از همون اولم حدس میزدم که بیدلیل به سهراب خان نزدیک نشده. با شناختی که از اون داشتم میدونستم اون دنبال گرفتن انتقامشه. سیاوش گفت به نظرت هم دستم داشت؟ خسرو کمی دست به صورتش کشید. نمیدونم. مطمئن نیستم. شایدم فقط یه رفت و آمد خانوادگی باشه. ولی سیاوش دست از هندونه خوردن برداشت. ولی چی خسرو؟ اینو گفت و هر دو به دهن خسرو چشم دوختیم تا بالاخره به حرف اومد. مطمئن نیستم. اما فکر کنم با عیسی هم دست بود. چنگال از دستم افتاد و گفتم عمو عیسی؟ آره. بازم میگم مطمئن نیستم. یعنی خانم بزرگ نبود؟ نه اصلا. با خانم بزرگ هیچ رفت و آمدی نداشت. ولی چند باری که من رفتم به خونشون عیسی خان بدون زنش اونجا حضور داشت. سیاوش گفت خب تو این چند باری که دیدیشون چیزی نشنیدی؟ چیزی از حرفاشون متوجه نشدی؟ خسرو دوباره کمی به فکر فرو رفت و بعد از چند ثانیه گفت والا یه بار رفته بودم اونجا که عیسی سر رسید. افسانه هم منو تنها گذاشت و با عیسی رفت اتاق بغل. اونجا بود که یه چیزی شنیدم ازشون. انگار با هم قرار گذاشتن مردی به اسم هاشم بیدندونو اجیر کنن تا کاری براشون انجام بده. سیاوش گفت عجیبه. عیسی اهل این کارا نیست. خسرو گفت نمیدونم. من که نبودم. اما احتمالاً بعد از به هم خوردن نامزدی سهراب خان و افسانه عیسی توی اون خانواده بیشتر از همه تحقیر شده و حرف شنیده. واسه همینم حالا راضی شده با افسانه دست به یکی کنه و یه گوشمالی به برادرش بده. با همون حالت بهت زده گفتم انتظار شنیدن اسم هر کسی رو داشتم جز عمو عیسی. خسرو گفت این تنها چیزی بود که من ازش خبر داشتم. بیشتر از این اگه چیزی باشه خود افسانه باید بگه. امیدوارم اشتباه حدس نزده باشم و با گفتن این حرفا کمکی بهتون کرده باشم. سیاوش دست گذاشت روی شونش. ممنون مشتی. لطف کردی. باقی شب فکرم بیش عمو عیسی بود و دلم برای آقا جانم میسوخت که چطور بین خانواده خودش تک و تنها افتاده. حتی وقتی خسرو هم رفت من زیاد حالم میزون نبود. رفتم تو حیاط نشستم و به آسمون خدا خیره شدم. سیاوش بعد از بدرقه کردنش برگشت و اومد کنارم. چته خانوما؟ چرا پکری؟ چرا نباشم؟ میگم سیاوش
خدا چرا بعضی از آدم‌ها رو به دنیا میاره بدون اینکه فکری برای آیندهشون کنه. آقا جان بیچاره من یه عمر لابلای اینا بود بدون اینکه ذره‌ای دوستش داشته باشه. چقدر زجر کشید. چقدر بینشون فرق گذاشتن. چقدر بی‌محبتی دید. سیاوش کنارم نشست و دستشو حلقه زد دورم. میدونی چیه چکاوک جان؟ آدما بچه یه زنی که خیلی دوستش دارن و بیشتر از همه بهش عشق میدن. یعنی اصلا بچه یه زنی که دوست داری یه جور دیگه باید عزیز باشه. و همین موضوع لابد بقیه رو حسودتر میکرده. اون از رسول، این از عیسی. بعید نیست فیروزه هم کاری کرده باشه. گفتم فیروزه ماجرای آقا جانم و مادرم رو به آقا بزرگ گفت. ماجرای عاشقیشونو نمیدونم. ماجرای عاشقی یا دست درازی. به اینجای حرفم که رسیدم نتونستم ادامه بدم چون بغض راه گلومو بسته بود. بعد از کمی دوباره ادامه دادم. سیاوش تا ناراحت نیستی از این که ممکنه من؟ آروم دستشو روی لبم گذاشت و گفت چه حرفایی میزنی؟ آخه 18 سال پیش کی اونجا بوده که حقیقت رو بهت بگه؟ ولش کن بابا. تازه خود قانونم میگه 4 تا مرد تا نبینن قبول نیست. پس بیا کاسه داغ‌تر ازاش نشیم. قبوله؟ مغموم گفتم آقا جانم خودش به من گفت شایع زیاده. آدم باید عاقل باشه. خب دیگه تمومه. درستش هم همینه. فقط خودشون دوتا میدونن چی بینشون پیش اومده. و دونستنش هیچ فرقی به حال ما نداره. اونقدر از شنیدن حرفای سیاوش دلگرم شده بودم که گفتم سیاوش گاهی اوقات باور نمی کنم تو واقعی باشی. این همه خوبی توی نفر جمع شده باشه. حلقه دستشو دارم تنگتر کرد. حالا اینقدرم قربونت برم فدات بشم بریش ما نبند دختر. عصبانی بشم بعد قاطی میکنم. منو اینطور نبین. گفتم در هر صورت من قربونت برم و فدات بشم عزیزم. سرمو بوسید و گفت خوبه دیگه. امروز خیلی خسته شدی. پاشو بریم بخوابیم خانومم. رفتیم خوابیدیم. اون شب تا خود سحر از فکر و خیال خوابم نمیبرد. هر از گاهیم که چشمام روی هم میرفت خواب آشفته میدیدم و دائم تو خواب آقا جانمو صدا میکردم. یادم هوا تاریک بود و من سعی میکردم افکار منفی رو از خودم دور کنم و به مردی که کنارم خوابیده بود نگاه کنم. گونه‌شو بوسیدم و از دراز کشیدن اونجا منصرف شدم. پا شدم رفتم مطبخ و شروع کردم وسایل صبحونه رو آماده کردن. اون روز بعد از رفتن سیاوش بخشه بستم و رفتم همون. ماهانم تموم شده بود و میخواستم یکم شیطنت کنم. به دلاک سپردم مشتمالم بده و حسابی خودم رو تمیز کردم. وقتی هم برگشتم سرینه‌ها رو بار گذاشتم و نشستم تا بیاد. اما برخلاف دیروز نیومد. حتی بعد از اذانم نیومد. نگران به شالیکوبی نگاه کردم. اما همه چیز عادی بود. با خودم فکر کردم شاید سرش شلوغه و حتما واسه شام میاد. اما وقتی شبم نیومد دیگه ترسیدم. هوا هم تاریک بود و جرئت نداشتم تنها برم بیرون. در خونه رو قفل کردم و نشستم. اما اونقدر دیر کرد که همونطور نشسته خوابم برد. شب از نیمه گذشته با صدای چرخوندن کلید توی در یهو از جا پریدم. دیدم خسته و کوفته از راه رسیده و من که کنار سفره خوابم برده بود و نگاه میکنه. ببخشید دیر کردم عزیزم. یکی از کارگرامون مصدوم شده بود. خوش آمدی گفتم و ادامه دادم. ای بابا چی شده؟ فوت کرد. اینو گفت و بیحال نشست و دستشو گذاشت روی سرش. تازه ازدواج کرده بود. ناراحت گفتم چی شد؟ چه اتفاقی افتاد که فوت کرد؟ افتاد تو دستگاه. ای داده بیداد. نشستم کنار پاهاشو دستشو توی دستم گرفتم. خدا بیامرزتش. چقدر غم انگیز. هنوز حرفش تموم نشده که در خونه به صدا در اومد و سیاوش مجبور شد بره. وقتی برگشت تنها نبود و حسین علی خان اومده بود. سری رفتم به استقبالش. سلام پدر جون. خوبید؟ خوش اومدید. سلام بابا جون. وسیله هاتون رو جمع کنید برگردیم خونه. چشم. سیاوش گفت آره باید بریم خونه. آخه من باید تو مراسم شرکت کنم. نمیشه تو تنها بمونی اینجا. خطرناکه تنها بمونی. باشه مشکلی نیست. الان وسایل رو جمع میکنم. حسین علی خان رو کرد به سیاوش و من رفتم توی اتاق تا وسیله هامو بردارم. اما صداشون رو میشنیدم که حسین علی خان میگفت زنش یتیم بوده و جز هاشم کسی رو نداشته. چقدر بد. میتونیم به جای هاشم ببریمش تو قسمت زنونه کار کنه و خرجشو در بیاره. چطور آقا جون؟ نه. اون کار واسه یه زن سخته. میبریمش به خونمون. سیاوش صداشو پایین‌تر آورد. یه زن جوونه تازه بیوه شده رو ببریم خونه؟ شما مطمئنید آقا جون؟ آره پسرم. رسم جوون مردی اینه.
مثل بقیه کارگرها یه جای خواب بهش میدیم و همونجا میخوابه. اما من مخالفم آقا جون. ممکنه فردا ادعا کنه واسمون که چنین بود و چنان بود. نه پسرم، زن خوب و فهمیده‌ایه. نگران نباش. مادرت کمکش میکنه تا خودشو جمع و جور کنه. شاید جای شوهرش دادیم. سیاوش که کلافگی از صداش میبارید گفت: نمیدونم آقا جون. در هر صورت من مخالفم. باشه آقا جان. تو به زندگی تو شالی کوبی برس، بقیهش با من. بعد از شنیدن حرفای حسین علی خان دلهوره به جونم رخنه کرد و نمیدونم چرا احساس خطر کردم. در خونه باغ و قفل کردیم و در حالی که من دلشوره بدی داشتم به عمارت حسین علی خان برگشتیم. به سیاوش قول داده بودم سرمو تو کارای دیگه نکنم. برای همینم راجع به هاشم که فوت شده بود و زنش که نمیدونم چه جور آدمی بود که پدر شوهرم اینقدر ازش تعریف میکرد هیچی نپرسیدم. وقتی رسیدیم به عمارت من به اتاق خودمون رفتم تا بخوابم و فکر کردم لابد سیاوشم زود میاد. اما اومدنش طول کشید و من به خواب رفتم. صبح هم زودتر از من بیرون زده بود تا تو مراسم کفن و دفن هاشم شرکت کنه. اوضاع خونه تا هفتم هاشم همینجور آشفته بود. به هر حال کم واقعی نبود و ممکن بود روی خوشنامی حسین علی خان و خانواده‌اش تأثیر بدی بذاره. حتی یه روزم من با مونس خانم برای عرض تسلیت پیش خانواده‌شون رفتیم. اما موفق نشدیم زنشو ببینیم. چند روزی گذشت تا اینکه یه روز حسین علی خان همراه با دختر جوون کوتاه قامت و ریزه میزه‌ای وارد حیاط شد. دختر سر تا پاش سیاه پوش بود و نمیدونم چرا من با دیدنش عرق سردی نشست به پیشونی. بی دلیل از حضورش ناراحت بودم و این احساس تا آخر روز با من همراه بود. وقتی سیاوش از شالیکوبی برگشت و بالاخره تنها شدیم دستشو گرفتم و گفتم: دلم برات تنگ شده. منم همینطور عزیزم. از تو غافل شدم. تازه عروس بودی و نیاز به توجه داشتی. اما اونقدر خانومی که درکم کردی. گونه‌شو بوسیدم و گفتم: حتما واسه آدم مهربونی مثل تو مرگ کارگر خیلی سخت میتونه باشه. دستشو نشونم داد و گفت: تو دستای من جون داد. بعدم اصلا کارگرم نبود. رفیقم بود. سالها بود برامون کار میکرد و پسر خیلی پاکی بود. گفتم: متاسفم که اینجوری شد. اما سیاوش بهتر نبود زنشو نمی آوردید به خونه؟ شاید رست داشته باشن عروسشونو بدن به فامیل خودشون. چه میدونم؟ برادر شوهری کسی؟ سرشو به علامت منفی تکون داد. نه، همون روز اول مادر شوهرش گفت که بعد از هفتم هاشم باید از اون خونه بره. پس تا الان کجا بود؟ امروز که 1 ماه از مرگ هاشم میگذره. نمیدونم. آقا جون پیداش کرد و آوردش. اما من حس خوبی ندارم سیاوش. مهربون لبخند زد. دستشو به بازوم کشید و گفت: سعی کن زیاد باهاش چش تو چش نشی. خب آقا جون میگه قراره با مادر بزرگ باشه و تو اتاق اون بخوابه. مراقبشه یه وقتا صبح مشکلی براش پیش نیاد. دستش یه لیوان آب بده. داروهاشو بهش بده. سرمو به طرف این تکون دادم و گفتم: باشه. دستمو گرفت و بلندم کرد. از امروز قول میدم بیشتر با تو وقت بگذرونم. با عشق نگاش کردم و راهی اتاقمون شدیم. اما اون شب بعد از روزها چشم انتظاری ازدواج ما کامل شد و ما رسما زن و شوهر شدیم. و من بعد از 1 ماه از اون کابوسی که گلدست خاتون برام درست کرده بود رها شدم. همش هم به لطف سیاوش بود که بی توجه به اصرارای مادر بزرگش تن به هیچ کدوم از خواسته هاش نداده بود و به قول خودش از همون اول جلوی دخالتای گلدست خاتون و فضولیش تو زندگیمون رو گرفته بود. سیاوش معتقد بود اگه تو این یه مورد سرکش کنه تا آخر زندگیمون باید همینطور ادامه بدیم. اما اگه الان قاطع جلوش وایسه دیگه بعید اینقدر تو مسائل خصوصیمون دخالت کنه. هرچند من چشمم آب نمیخورد. اما همین که این موضوع ختم به خیر شده بود دنیا برای من قشنگتر شده بود. احساس میکردم آواز پرنده ها به چشمم گوش نوازتر میاد و من خوشحالتر از روزهای قبلم. اونقدر خوشحال که حتی مونس خانومم متوجه اوضاع احوالم شده بود. یادم فردای اون روز به محض اینکه مونس خانم منو دید گفت: 1000 ماشاءالله. بزنم به تخته امروز رنگ و رود حسابی باز شده عروس. خجالت زده گفتم: من راستش چیزه. این که مشکل شالیکوبی حل شده واسه همین خوشحالم. ولی پدر شوهرت میگه خیلی براشون آب خورده. دیگه هاشم و مراسمش و کفن و دفنش همه گردن ما بوده. از اینکه یه چیزی پرونده بودم و اشتباه در اومده بود دست باچه شدم و گفتم: نمیدونم. به هر حال خدا رحمتش کنه. همون موقع در اتاق به صدا در اومد و سنم بیوه هاشم وارد شد. مونس خانم به محض ورودش گفت: دخترم چیزی میخواستی؟
خواستم ببینم میشه برم حموم. آره عزیزم، حموم گوشه ی حیاته. نه، حموم عمومی میخواستم برم. باشه عزیزم، هر جور راحتی. برو. فقط پول داری؟ دختر کمی سرخ و سفید شد و گفت دستتون درد نکنه. از شما به ما رسیده. مظلوم نماییش باعث شد مونس خانم باشه و از توی تاقچه مشتی پول برداره و بهش بده. دخترم، تو راه برگشت واسه خودت برو یه لباسی چیزی بخر. آخر رخت و لباست اصلا مناسب نیست. ممنون خانم جان، اما من سیاه شوهرمو تا سالش در نمیارم. مونس خانم کیف کرده به حرف اومد. مرحبا به تو. همون مشکی بخر، اشکالی نداره. اما نو باشه. چشم. سنم رفت و من از احساس بدی که هی در من تشدید میشد چیزی نگفتم. گلدست خاتونم کمی بعد به جمع ما اضافه شد. دیشب این دختره پاهامو برام مشتمال داد. چه ناراحت و آسوده خوابیدم انگار یه بچه خوابیده. مونس خانم گفت خدا رو شکر. منم فکر میکنم خدا سنمو برای شما فرستاد. خانومو بی سر و زبونه. همینطور عروس. حیف از این همه خوشگلی و جوونی. با خودم میبرمش مراسم روزه بلکه شوهری براش پیدا بشه. حیف از این دختر نیست که بمونه. مونس خانم زیر لب گفت خوب میکنید. خدا واسهتون خوش بخواد. مونس، خدا میدونه اونقدر به دلم نشسته که انگار نوه خودمه. هرسم میگیره وقتی گلدست خاتون اونجوری ازش تعریف میکرد. حسادت داشت دیوونم میکرد که به خودم نهیب زدم. که چکاوک، اون یه دختر یتیم بیچاره است که تازه بیوه هم شده. کاری با تو نداره. افکارمو پس زدم و نفس عمیقی کشیدم و رفتم دنبال کارم. تو اتاقم نشسته بودم و لباسا رو از کمد ریخته بودم بیرون و داشتم تا میزدم بذارم سر جاشون که صدای حسین علی خان رو شنیدم. یا الله! این که سر صبح حسین علی خان بیرون نرفته برگشته بود منو متعجب کرد. آروم از پنجره اتاقمون سرک کشیدم و دیدم یه بسته دستشه. بسته رو توی اتاق کارش گذاشت و رفت پیش مادرش. صداش به گوشم میرسید که میگفت سلام به خانم بزرگ و خانم کوچیک. گلدست خاتون گفت قدیم رسم بود به زن اول و دوم میگفتن خانم بزرگ و کوچیک. حسین علی خان با جان و دل خندید. حسابی کیفش گوک بود. حالا من میخوام رسم کنم به مادرم بگم خانم بزرگ. این پرستار جدیدت چطوره؟ نمیبینمش. ماشاءالله بهش. خیلی خانم و نجیبه. مونس خانومم گفت پول دادم بره همون. خونه نیست. حسین علی خان گفت منم دیدم دختر خوبیه، دلم سوخ آوردم زیر بالا پرمون بگیریمش. مونس خانم در تایید حرف حسین علی خان گفت برای روز پیری خوبه. وقتی سیاوش و چکاوک عیالوار شدن و مجبور شدن از اینجا برن، حداقل این دختر پیشمون باشه. نزدیکای ظهر بود که سنم اومد خونه. موقع نهار بود و سفره بزرگی از این طرف تا اون طرف فحش شده بود و تازه می‌خواستیم نهار بخوریم که گلدست خاتون صدا کرد سنم مادر، بیا اینجا بشین. نرو تو اتاق کارگرا. هیچی نگفتم. فقط تماشا کردم که چطور سنم خرامان وارد اتاق شد و سلام داد و سرشو پایین انداخت. مونس خانم با مهربونی نگاش کرد. چرا دستات خالیه؟ هیچی نخریدی واسه خودت؟ سنم بقیه پولو گذاشت روی میز کوچیک توی اتاق و گفت این بقیه پول شماست خانم جان. چیزی نخریدم واسه خودم. گلدست خاتون که یه جوری قد و بالای سنمو نگاه میکرد انگار که چی باشه گفت چرا؟ پول کم بود؟ نه خانم جان. باشه بعد از سال هاشم میخرم. مونس خانم گفت هنوز خیلی جوونی دخترم. خدا شوهرتو بیامرزه. لباس نو بپوش. هیچ اشکالی نداره. گلدست خاتون به طرفداریش در اومد. خجالت میکشه مونس. خودت فردا بسپر براش لباس نو بیارن. چشمم به صورت سنم بود تا ببینم چه عکس العملی نشون میده. چنان با خوشحالی اشک میریخت و تشکر میکرد و دست مونس خانم و گلدست خانم رو ماچ میکرد که مرمورم شد. خدایا چرا هیچ کار این دختر به دل من نمیشست؟ سنم که اومد سر سفره اشتهام کور شد. مخصوصا با دیدن کارهای گلدست خاتون. زنی که هرگز ندیده بودم به من با روی خوش نگاه کنه یا بدون اخم هم صحبت کنه داشت برای سنم خودش رو خفه میکرد. 2 لقمه خوردم و به اتاق خودمون پناه بردم. شب که سیاوش و حسین علی خان اومدن خوب دقت کردم به کارای اون ور پریده. اول از همه که سیاوش داخل نیومده بود دوید رفت توی حیاط بهش سلام کرد. کمی صحبت کرد و سیاوش وارد خونه شد. بعدم که حسین علی خان مثل همیشه با روی گشاده وارد خونه شد همون ماجراها تکرار شد و هر دو وارد ساختمون شدن. انگار که مهره مار داشته باشه. به استقبال پدر شوهرم رفتم و سرمو بوسید. خوبی آقا جان؟ بله. شما چطورید؟ خسته نباشید.
شکر خدا. بیا آقا جان. بیا یه چایی به من بده. سنم یهو خودش رو انداخت وسط. وای خدا مرگم بده. خانم برای چی؟ این وظیفه منه آقا. حسین علی خان نگاش کرد و گفت دوست دارم چایمو از دست عروسم بخورم. هوس کردم. سیاوش لباس عوض کرده اومد پیشمون. واسه منم بریز خانومم. چشمی گفتم و خواستم برم که سنم گفت پس منم میرم براتون شیرینی میارم کنارش بخورید. امروز با کمک مونس خانم درست کردم. حسین علی خان زیر لب گفت چه عالی. سیاوش و حسین علی خان وارد مهمون خونه شدن و من رفتم تا با سینی چای برگردم. وقتی برگشتم اما دیدم سنم کنار در دو زنو نشسته عینه‌هو گدای سر مسجد سرشو پایین انداخته و فرشو نگاه میکنه. با چه سرعتی شیرینی رو آورده بود نمیدونم. لابد مونس خانومم اطلاع داده بود بیاد. چون پشت سر من اونا هم وارد مهمون خونه شدن. و تا سنمو دیدن یه گوشه کس کرده دلشون سوخت و به زور خواستن بیارنش بالای مهمون خونه کنارمون بشینه. نشستم و ریز به ریز رفتار سیاوش و حسین علی خانو از نظر گذروندم. حسین علی خان لبخند به لب به سنم نگاه میکرد. سیاوش هم بد نبود، اما ته نگاهش ناراضی نشون میداد. که یهو حسین علی خان گفت دخترم مگه شما پرستار خانم بزرگ نیستی؟ بشین کناره شاید آبی چیزی بخواد. سیاوش کمی سکوت کرد و وقتی دید سنم راستی داره میاد کنارمون بشینه به حرف اومد. به نظرم بهتره برن غذای مادر بزرگ آماده کنن و داروهاشون رو واسهشون فراهم کنن. اینجا چیز جالبی برای ایشون وجود نداره. سنم تندی گفت چشم و رفت بیرون. اما چه رفتنی که بعدش صدای اعتراض حسین علی خان اول از همه در اومد. پسرم گناه داره. چرا فرستادیش بره؟ شاید دلش میخواست چای بخوره. سیاوش کلافه نگاهی به پدرش کرد. آقا جان اینقدر رقیق القلب نشید. این جمع خانوادگیه و لزومی نداره یه نفر که نسبتی با خانوادمون نداره لابلای ما بشینه. شاید صحبت خصوصی داشته باشیم. اینقدر اعتماد کردنم اصلا خوب نیست. مونس خانم اما در تایید حرف شوهرش گفت اما به نظر من حق با پدرته. منم خیلی دلم براش میسوزه. مادرش سر زار رفته و پدرش وبا گرفته و مرده. زیر دست نامادری بزرگ شده. حالا هم که این حال و روزشه. گلدست خانومم در پیرو حرف مونس خانم گفت منم همینطور. اما سیاوشم درست میگه. نمیشه مشاعرمون عیب کنه یه نفر رو بیاریم جیک و پوکمون رو واسش بریزیم رو داریه. سیاوش گفت درسته. همون با خانوما وقت میگذرونه کافیه. جیگرم حال اومد از حرف سیاوش که تو معذوریت بیوه شدنش قرار نگرفت و عین بقیه ترحم به عقلش غلبه نکرد. واسه که بحثو عوض کنم گفتم از شالیکوبی چه خبر؟ سلامتی. امروز سهراب خان اومده بود پیشم. با سوق گفتم آقا جانم. سیاوش لبخند زد و گفت بله آقا جانت. اومد گفت عیسی دستگیر شده و پرونده مختومه. تموم. گفتم وای که الان توی اون امارت قیامت برپاست. حتمی. سهراب خان اومده بود بگه چند وقتی رو قراره برن روستا. کی میرن؟ آخر همین هفته. اتفاقاً واسه همین اومده بود. میگفت اگه میشه جمعه بریم خونشون. میدونی که چون جمعه شالیکوبی تعطیله. پس جمعه انشاءالله وسایلتو جمع کن با هم میریم بهشون سر میزنیم. دستامو از شادی به هم کوبیدم و گفتم واقعاً یعنی منو میبری؟ معلومه خانم. چرا نبرم؟ حسین علی خان رو کرد به سیاوش. سهراب میره که مجبورش نکنه رضایت بده. بله آقا جان. میگفت که آقا بزرگم رفته به روستا و خونه نیست. از بابت زهرا خیالش راحت نبود. مخصوصا وقتی تو خونه تنهاست. گلدست خاتون که توی اون لحظات سکوت کرده بود گفت سهراب باید این دخترم شوهر بده بره. بعدم خودش زن بگیره. تا کی میخواد از اباغلا بمونه؟ با این حرفش خون تو سرم یخ بست. برگشتم نگاش کردم و گفتم پدرم تا الان نگفته زن میخواد. خب لابد منتظر بوده شماها شوهر کنید. همین سنم خوبه. نیست. مونس خانم لب گزید و چای پرید توی گلوی حسین علی خان. سیاوش نوچی کرد و من وا رفتم. میخواست این دختره یه مظلوم نمایی نچسب و به آقا جان من وسته بزنه. حسین علی خان گفت مادر جان چی میگید؟ این دختر هنوز تو عده شوهرشه. اون وقت شما میگید واسه سهراب بگیریمش. من که نگفتم حالا. تا بخواد عده این تموم بشه گل بیبی رو میفرستیم زهرا رو برای خسرو عقد کنه. بعدش به سهراب پیشنهادش میدیم. چطوره؟ با بغض از جان بلند شدم. دست شما درد نکنه. آقا جان من نیاز به زن نداره. اینو گفتم و از در خارج شدم و رفتم توی اتاق و در رو بستم. منتظر سیاوش بودم بیا دنبالم. اما نیومد. زانوهامو تو بغلم جمع کردم و به رو خیره شدم.
آخه چرا اینقدر توی این خونه حس بد داشتم؟ چرا احساس می‌کردم یه اتفاقی قراره بیفته؟ صدای در منو به خودم آورد. خانم جان، منم شریفه. لطفاً بیایید بیرون، کارتون دارم. در رو باز کردم و شریفه سرکارگر خونه اومد داخل. هوا خوب بود. سیاوش خان گفتم براتون سفره پهن کنیم توی حیاط. بفرمایید بریم تا از دهن نیفتاده. کلافه نگاش کردم و گفتم حوصله ندارم. برو بیرون. بیایید خانم جان. سیاوش خان از دست من دلخور میشن، با من دعوا میکنن. بلش بار در اتاقو بستم و همراهش تا حیاط رفتم. سیاوش روی تخت چوبی نشسته بود و منتظرم بود. تا منو دید لبخندی به پهنای صورت زد و اشاره زد شریفه بره. گفتم تو بهشون گفتی اینجا سفره رو پهن کنن؟ آره. شام نمیخوری؟ اشتها ندارم. حالا بیا کنارم بشین، شاید اشتهات باز شد. با اکراه نشستم لبه یه تخت. پدر و مادرت کجا؟ نمیان. نه، اونا شامشون رو تو خونه میخورن. حالا به من بگو چه خبر؟ از وقتی اومدم کوک نیستی. فکر نکن نفهمیدم. نگاهی به چراغ اتاق گلدسته خاتون کردم که روشن بود و گفتم من از سنم اصلا خوشم نمیاد. چرا آوردیش تو خونه؟ خیلی پرروه. خندید و دست برد به چونم. فکر کنم ازش خوشت نمیاد. درسته؟ نه، یه جوریه. به رفتارش دقت کن. اینم به روی چشم. حالا شام بخوریم. رود بزرگه کوچیکه رو خوردا. باشه بخوریم. بشقابمو جلوم گذاشت و گفت بخور جون بگیری. از تنه کلامش یادم اومد زن و شوهریم و حالا دیگه نگاهش به من فرق کرده بود. سر بالا کردم و خندیدم. تو هم بخور. از صبح تو فکرتم. انگار منو جادو کردی چکابک. منم همینطور. دلم واسط خیلی تنگه. وقتایی که نیستی زمان برام نمیگذره. ای قربون تو برم. بیا شام بخوریم بریم بخوابیم که حسابی خستم. چند لقمه از میرزا قاسمی که شریف خانم پخته بود خوردم. که دیدم چراغ اتاق گلدسته خانم همون لحظه خاموش شد. سیاوش با تعجب گفت مادر بزرگم عادت نداره شب اینقدر زود بخوابه. با قیس گفتم خودشون میگفتن که سنم خوب مشتمال میده، عین بچه میتونم بخوابم. و گردنمو کش کردم و ادامه دادم اون سنم با اون اشکای قد کله من یک گندی تو این خونه بالا میاره. حالا ببین کی گفتم. ای کاش اجازه میدادی تا سر از کارش در بیارم. مات حرفای من با لبخند نگاه میکرد. حسود میشی، خیلی با نمکتر میشی. میدونستی؟ عصبی گفتم ولش کن بابا، اصلا مهم نیست. خودت بعدم به حرف من میرسی. از من گفتم بود. و شریفه رو صدا کردم، سفره رو جمع کرد و ما وارد اتاق خوابمون شدیم. از روز بعد به خودم قول دادم اصلا نذارم کارای سنم اعصابمو خورد کنه و هیچ جایی باهاش رو در رو نشم. واسه همین بیشتر پیش مونس خانم میرفتم و کمتر قدم به اتاق گلدسته خاتون و اون اطراف میذاشتم. رفته رفته کارای سنمم برام عادی شد و به نظرم رفتار دیگرون چیزی جز ترحم ساده به چشم نمیومد. اما یه روز دیدم که روسری مشکی دور تور داره قشنگی سرشه. مشکی بود، اما حسابی گرون قیمت به نظر میرسید. به مونس خانم گفتم چه روسری قشنگی سر سنمه. آره مادر، لابد رفته واسه خودش خریده. پول از کجا آورده؟ پدر شوهرت حقوقش داد. گفتم آهانو، دیگه بهش فکر نکردم. روز جمعه وسایلمو جمع کردم تا با سیاوش بریم روستا و چند روزی از این حال و هوا دور باشیم. آقا جانم و زهرا قبل از ما رسیده بودن و حیاط حسابی آب و جارو شده بود. زهرا تا ما رو دید با شادی دوید بغلم. آقا جانم اومد استقبال و ما دور هم نشستیم که آقا جانم گفت خوبی دخترم؟ حس میکنم یکم لاغر شدی. مریض که نیستی خدایی نکرده. نه شکر خوبم، اما اشتهام غذا کم شده. به خاطر اون لابد. زهرا گفت آبجی آرامگاه میریم. آقا جان رفت منو نبرد. گفتم پاشو بریم. سیاوش تو هم میای؟ آره میام. و اینطور بود که هر سرایی آرامگاه شدیم. اما هر قدمی که به سمت اونجا برمی داشتم تک تک خاطرات قدیمی، مردم روستا، بیپولی و سختیایی که کشیدیم، یا حتی روزی که به هزار امید به خانم بزرگ تکیه کردم و آقا جانم رو دستش سپردم یادم اومد. تو همین 1 سال آقا جان پیدا شده بود. من دست از اون کار کثیف کشیده بودم و مردی به خوبی سیاوش کنارم بود. با آسمون خیره شدم. اگه اینا کمک مادرم نبود پس چی بود؟ مطمئن بودم که هنوزم چشمش دنبال بچه هاشه و از اون بالا مراقبشونه. از ماجرای سنم با زهرا چیزی نگفتم، اما سربسته واسه زنده‌ایم تعریف کردم که چیا شده و چقدر حس بدی نسبت به این دختر دارم.
زندایی گفت اشتباه از توی دخترم که میذاری اولین نفر صنم بره استقبال شوهره. خب مگه خودت کجایی؟ مگه نمیدونی کی میاد؟ چرا زندایی؟ ولی اون ور پریده همیشه جلوتر از منه. مشغولش کن. قبل از اومدن مردا برو غذا بیار، بگو واسه گلدست خاتونه. لباسای خاتونو بگو بره بشوره. از آدمای اینجوری باید بترسی. پس فردا واسط ادعای پادشاهی میکنه. گفتم پس شما فکر نمی کنید من اشتباه میکنم و فقط حسودیم شده؟ نه، معلومه که نه. آدم حسودی رو به کسی میکنه که چیزی واسه عرضه داشته باشه. این دختر چی داره آخه؟ پس میگی چی کار کنم؟ یه مدت کاراشو از دور نگاه کن. فقط ببین با کی میره، با کی میاد، چه جوریه. شاید هم نگرانی تلکی باشه و خطری برات نداشته باشه. چشم زندایی. حرفای زندایی انگار یه انگیزه شد برام تا زاغ سیاه صنمو چوب بزنم. وقتی از روستا برگشتیم رشت، تک تک کاراشو زیر نظر گرفتم. اما به سیاوش چیزی نگفتم. اولین روز برگشتمون دیدم داره به استقبال سیاوش میره، صداش کردم. سرشو پایین انداخت تا مظلوم نمایی رو شروع کنه. اما من اخم هم کشیدم. تو مگه پرستار خاتون نیستی؟ بله خانم، هستم. چی شده؟ پس واسه چی میدوی میری تو حیاط؟ مگه خاتون تو حیاطه؟ ولی گفتم شاید مردای خونه دلشون بخواد یکی به استقبالشون بره. پوزخندی زدم و گفتم گیریم که دلشون بخواد. خب به زناشون میگن نیازی به تو نیست. برو تو اتاق خاتون. زود باش. نمیدونم این همه اشکو از کجا می آورد. تندی به گریه افتاد و با همون حالش از پیشم رفت. شاید انتظار داشت منم مثل مونس خانم و بقیه دلم واسش بسوزه و قربون صدقش برم. نمیدونم. اما هرچی که بود داشت حالم ازش به هم میخورد. نگاهم افتاد به در اتاق خاتون که بسته است و صدای صنم توی گوشم که چطور با گریه داشت ماجرا رو برای گلدست خاتون تعریف میکرد. سیاوش اومد و سلامم کرد. بعدم حسین علی خان وارد خونه شد. سلام کردم و باهاشون دست دادم. که حسین علی خان گفت آقا جان، صنمو ندیدی؟ چرا؟ پیش خاتون فرستادمش. گفتم خوب نیست اینقدر تنهاش بذاره، شاید پیرزن کمکی چیزی بخواد. خوب کردی آقا جان. سیاوش با اجازه گرفت و به سمت اتاقمون راهی شد. منم دنبالش رفتم. صورتمو بوسید و گفت خوبه که حواست به همه چیز هست. گفتم من خوشم نمیاد کسی کاری انجام بده که توی وظایفش نیست. نفس عمیقی کشید و موهامو بو کشید. چقدر خوشبویی. همون بودی؟ لبخند زدم. بله، باید میرفتم دیگه. آهان، یادم نبود. خندید و گفت آفرین به تو. به شریفه بسپر، حواسش باشه. گفتم باشه و خودمو تو آغوشش انداختم. شروع کرد به نوازش کردنم و گفت اما به نظرم خودتو زیاد اذیت نکن. صنمم یکی مثل بقیه. گفتم بالا بری پایین بیای من فکر میکنم ریگی به کفششه. باشه خانوما، هرچی تو بگی. یکم که بگذره شالی کوبی آروم تر بشه میبرمش اونجا و نمیذارم بمونه. گفتم اگه ما بریم اونجا زندگی کنیم چی؟ ولی من اینجا خیالم راحت تره. اینجا مادرم هست، تو تنها نیستی. میترسم تو اون خونه تنها بمونی. باشه ای گفتم و رفت سراغ لباس خونگیش و من محو تماشای قد و بالاش شدم که یهو چشمم به پشت پاش خورد. پشت پات کی سوخته؟ چرا جاش نمیره؟ به ساق پاش دست زد. اینو میگی؟ این مادرزادیه. گمونم ماه گرفتگیه. جداً؟ پس چقدر شانس آوردی روی صورتت نیفتاده. اگه میافتاد زنم نمیشدی. خندیدم و رفتم کنارش و دستمو دور گردنش حلقه کردم و گفتم من که هر طور بودی زنت میشدم. فقط به خاطر خودت میگم که یه وقت تو روحیت تاثیر منفی نمیذاشت. لبمو بوسید و گفت مثل این که خیلی دلت بچه میخواد. گفتم چرا نخواد؟ مردی مثل تو بشه پدرش خیلی هم عالی میشه. خنده شیطنت آمیزی کرد و با هم رفتیم واسه خوردن شام. اون شب صنم سر شام پیداش نشد. گلدست خاتونم نیومد و ما با آرامش غذامونو صرف کردیم. روزای بعد اما انگار حساب کار دست صنم اومده بود و دیگه نه کاری با من داشت نه سعی میکرد جلوی چشم من باشه. اما من لباسای خاتونو میدادم بهش بشوره، غذای مقوی از مطبخ میگرفتم، میزدم صنم بهش بده و حسابی سرگرمش میکردم که کمتر بیکار بمونه و زبون بریزه. سر ماه موقع دادن حقوق خوب دقت کردم. صنم اصلا تو صف خدمه نبود. شریفه رو کناری کشیدم و گفتم چرا صنم حقوق نمیگیره؟ نمیدونم خانم جان. خودش که میگه سیاوش خان حقوقمو اول از همه داده. با تعجب گفتم به سیاوش خان چه ربطی داره؟ مگه نه اینکه حقوق خدمه با حسین علی خانه.
چرا خانم جان؟ میگه از حقوق شوهرش از شالیکوبی میگیره. آهانی گفتم و شریفه رو مرخص کردم. دستم رو روی پیشونیم گذاشتم تا آروم بشم، اما نشدم. وقتی شریفه گفت سیاوش خان گفته انگار یکی آتیش به جونم انداخته باشه، جسمی زدم و دلم میخواست بالا و پایین بپرم، یا اینکه برم و از سیاوش بپرسم چه ماجرایی پشت حقوق این دختر خوابیده، که یادم اومد باید بازم با سیاست رفتار کنم، وگرنه سیاوش بیشتر به سمتش کشیده میشه. چند روز بعد از دادن حقوق بود که یه علنگوی باریک تو دست صنم دیدم. گاهی دستش رو روی شکمش میذاشت و گاهی یه دفعه حالش به هم میخورد و میرفت سمت مسترا. اما انگار به جز من هیچ کسی به این حالش شک نداشت. انگار چشمای همه کور شده بود و من باز مجبور شدم از شریفه کمک بگیرم و وقتی گفت صنمو بستنه دنیا دور سرم چرخید. شوهرش چند ماهی میشد که مرده بود. پس چطور یهو حامله شده؟ اما شریفه گفت خانم جان میگه 4 ماهشه. شوهرش که مرده طفلک آبستن بوده. سرم داغ شد، مخصوصا که دیدم گل دست خاتون یه رخت خواب واسه صنم کنار اتاق خودش بند کرده و بهش گفته بود استراحت کنه. پیش مونس خانم رفتم. مادر جون، صنم آبستنه؟ آره دخترم، 1 ماهی میشه قابل آوردیم براش. با تعجب نگاش کردم. پس واسه چی به من نگفتید؟ چی بگم دخترم؟ گفتم یه وقت ناراحت نشی. واسه همین نمیخواستم بدونی. با این حرفش صدای شکسته شدن قلبمو شنیدم. هنوز هیچی نشده با من مثل زنای نازا رفتار میکردن و مراقب بودن دلم نشکنه. تو افکارم غوطه‌ور بودم که مونس خانم اشاره به سینی که کنارش بود کرد. اتفاقا همین پیش پای تو براش بیارونه آماده کردم. الانم میخواستم شریفه رو صدا کنم ببره بهش بده. با حس بدی به اون سینی نگاه کردم و گفتم مادر شوهرش اینا خبر دارن؟ میگه اونا بیرونم کردن، دوست ندارم بهشون بگم. وا مگه میشه؟ نکنه فردا روز برامون مدعی بشن. نه دخترم، حسین علی خان خودش قراره بره بهشون اطلاع بده. حکمت خدا رو ببین چجوری داغ دل آدم آروم میکنه. بله درسته، اینو گفتم و به اتاقمون پناه بردم، اما دیگه هیچ رمقی در من نمونده بود. وقتی هم صدای عصای خاتون رو شنیدم که پشت در اتاقم صدا میکنه بیشتر ترسیدم. قدم به اتاقمون گذاشت و اونو از نظر گذرون. یه بلوز سفید رنگم دستش بود. گفتم بفرمایید، بگم براتون چایی بیارن؟ نه نمیخورم. و بدون هیچ مقدمه‌ای در ادامه گفت سیاوش بهت میل داره؟ متوجه منظورش نشدم و گفتم بله. وقتی مجرد بودم و دختر خونه پدرم کنار دست مادر بزرگم قابلگی رو یاد گرفتم. شاید 100 تا بچه رو با همین دستای خودم به دنیا آوردم. حتی تا اوایل عروسیم. بعدش که دیگه بچه دار شدم کارمو گذاشتم کنار. همین دخترای مونس رو میبینی؟ اگه من نبودم و راه و چاه و یادشون نمیدادم عمرن آبستن نمیشدن. اصلا بلد نبودن چی کار کنن و چی کار نکنن. اونقدر رک و بی پرده حرف میزد که فقط تونستم آب دهنمو قورت بدم و هیچی نگم. این حجم از بی حیایی رو نمیتونستم باور کنم. داشتم این چیزا رو با خودم مرور میکردم که ادامه داد. اگه چموش نبودید و میذاشید وسط اتاق پرده بکشم میفهمیدم کجای کارتون ایراد داره که الان آبستن نیستی. به تپته افتادم و گفتم ولی ما فقط 3 ماهه که عروسی کردیم. و تو دلم گفتم هنوز 2 ماه هم نشده که زن و شوهریم. هرچی زنایی دیدم همون شب اول آبستن میشن. همین مونس یه نمونش. و اشاره‌ای به لباس توی دستش زد و گفت این لباس صنمه، بپوش یه هفته تنت باشه. با تعجب گفتم لباس صنم؟ برای چی؟ واسه اینکه دامنت سبز بشه. به خودم مسلط شدم و گفتم فکر کردم میخواید جوشونده چیزی به من بدید، نه که لباس کهنه یه زن دیگر رو. اگه میذاشتی معاینت کنم جوشونده هم میدادم. گفتم نیاز به معاینه نیست خاتون، منم لباس کهنه دیگرونو هرگز نمیپوشم، دستتون درد نکنه. نگاه ترسناکش رو به هم دوخت و گفت 1 ماه، فقط 1 ماه بهت وقت میدم، بعدش خودم اختیارتو دستم میگیرم. این مونسم زیادی سرسری گرفته همه چیزو. اون از شب زفافتون، اون از این که هیچ وقت من دستمالی ندیدم و نمیدونم کجای کار میلنگید، از دست اون سیاوش خیره سر، اینم از حال روز تو و این زبون درازیات. به جای اینکه سرت زیر باشه با من 1 به 2 میکنی. اینا رو گفت و لباسو گذاشت روی تخت و رفت. بعد از رفتنش لباسو گرفتم و از پنجره پرت کردم توی حیاط و با حرص لباسامو عوض کردم و به مونس خانم خبر دادم میرم تا بازار رو برمیگردم. و اونقدر توی بازار و خیابونا وجب زدم که خسته شدم و حرصم بالاخره خالی شد. وقتی برگشتم خونه همه جا غرق در سکوت بود.
هیچ صدایی نمی اومد و اهالی در حال استراحت بعد از ظهری خواب بودن. از سر بیکاری قدم به مطبخ گذاشتم تا با آشپزی کردن سرگرم بشم که شریفه اومد کنارم. خانم جان، شما اینجا چی کار میکنید؟ اگه چیزی لازم دارید به هم بگید. گفتم نه، حوصله‌ام سر رفته بود، اومدم یکم سرگرم شم. خوش اومدین خانم. منم باید زودتر دست به کار بشم چون خاتون دستور دادم برای سنم آش گوشت بار بذارم. با اکراه نگاش کردم. تو هم ازش خوشت نمیاد مگه نه شریفه؟ چی بگم خانم جان؟ شبا نصف شب که بیخواب میشم میبینم توی تاریکی میره ته باغ. برای چی؟ اونجا چی هست مگه؟ به مونس خانم گفتم. میگه میره اونجا برای شوهرش گریه میکنه. ابرو بالا انداختم. چه مسخره؟ نمیدونم این دختر چی داره که اینطور تو دل همه جا شده و انگار همه رو جادو کرده که هیچ کاریش به چشم هیچ کسی نمیاد. منم موندم خانم جان. جدیداً بهش میگیم غذای گلدست خاتونو بده، دست به کمر میشه، میگه نمیتونم. قدیما زنا آبستن میشدن تا ماه آخر تو شالیزار و بیجار کار میکردن، میرفتن میزاییدن دوباره میومدن. این انگار تخم ولیعهد ایران تو شکمشه. خندیدم و گفتم حالا دیگه تا این حدم که میگی نه. اینقدر حسود نباش شریفه. مسئله حسادت نیست خانم. اول منم دلم به حالش میسوخت، اما دومش داره در میاد. میتونی چشمت بهش باشه سر از کاراش در میاری؟ چشم، اما شب تو باغ میترسم برم. به جز حسین علی خان و سیاوش خان و نگهبانا کسی جرأت نداره بره اونجا. بس که تاریکه و چشمو نمیبینه. یعنی اینقدر اونجا وحشتناکه؟ پس میره چیکار میکنه؟ چطور مونس خانم بهش شک نمیکنه؟ منم همینو میگم خانم جان. اما یکی دوتا از نگهبانا رو میشناسم. اگه بهشون بسپرم شبا کشیک میدن ببینن کجا میره. گفتم باشه، خوبه، ولی به کسی نگو. خب فقط به من بگو چی بهت گفتن. حواست هم باشه به کی میسپری کشیکشو بده. یه وقت لومون نده و جایی حرف بزنه. خیالتون راحت خانم جان. آرد و آب برداشتم و شروع کردم آماده کردن خمیر برای پختن نون. گوشت رو هم با کمک شریفه تو مواد خوابوندیم و یک کباب ترش برای شام آماده کردم. کباب کردن رو به شریفه سپردم و خودم رسته‌پار اتاقمون شدم و لباسامو کامل عوض کردم. کمی هم اتکلون به خودم زدم تا به استقبال سیاوش برم. و زیر لب با خودم زمزمه کردم این پدر سوخته عجیب منو وادار میکنه شوهرداری رو یاد بگیرم. آخه من کجا و این ادا اطفارا کجا؟ روزهای بعد سنم از یک کارگر تبدیل شد به زن آبستنی که تا مردای خونه میرفتن بیرون لباس گل و گشادی میپوشید و میرفت توی حیاط واسه خودش زیر نور آفتاب قدم میزد. مونس خانم و گلدست خاتونم اونقدر هواشو داشتن که دیگه کفر منو در می آوردن. حتی گاهی حسین علی خانو مجبور میکردن برای سنم چیزی که هوس کرده بخره و بیاره. اما همچنان هیچ خبری از آبستن بودن من نبود و این منو غمگین‌تر از همیشه میکرد. آقا جانم و زهرا هم که از روستا برنگشته بودن حس میکردم تک و تنها و غریب افتادم. یه روز که مونس خانم رفته بود خونه خواهرش و مردای خونه هم نبودن دیدم گلدست خاتون مهمون داره. از شریفه پرسیدم، گفت قابله آورده. گفتم واسه سنم آورده؟ نه خانم جان، برا شما آورده. گفتم برا من؟ بله خانم جان. مطمئنی؟ بله، اگه مطمئن نبودم نمیگفتم. پس شریفه باید سریعاً یه پیغام برای سیاوش خان ببری. به روی چشم. چی باید بهش بگم؟ همینایی که به من گفتی و به اونم بگو. خودش میدونه چی کار کنه. فقط خودت برو. نمیخوام کسی دیگه ای رو بفرستی. چشم خانم جان. الان میسپرم کوکب حواسش مطبخ باشه، سری میرم و بر میگردم. شریفه نرفته بود. صدای دورگه گلدست خاتون اومد که دنبال من میگشت. چکاوک کجایی؟ بله خاتون، اینجا هستم. برو تو اتاقت، کارت دارم. ناچار گفتم چشم. ولی یه چشمم به شریفه بود که بدو از خونه بیرون میرفت و وارد اتاقم شدم که دیدم قبل از من یه زن میان سال و یه زن جوون با یه پارچه مشکی که نمیدونم چی توش پیچیده بودن منتظرم نشسته بودن. از اینکه بی اجازه وارد اتاقمون شده بودن کفری شدم، اما سکوت کردم. با ورود من گلدست خاتونم وارد شد و گفت بشین همینجا دختر. اول از همه اون پیرزن با اشاره گلدست خاتون شروع کرد به یه سری سوال و جواب که من شرم داشتم جلوی گلدست خاتون و اون زن جوونی که همراش بود جواب بدم. واسه همین گفتم خاتون تو رو خدا بگید بس کنن، اینا مسائل خصوصی ماست. خوبه اینجا همه زنن. مردی که نیست که بخوای اینجوری شرم و حیا برا من به خرج بدی. تو اگه شرم و حیا داشتی بدون اجازه پدرت
1 سال تموم با یه پسر غریبه نامزد نمی‌کردی. دستامو مشت کردم و ناخونامو تو گوشتم فرو بردم تا جوابشو ندم. فقط به خاطر سیاوش. و گفتم تو رو خدا بس کنید مادر بزرگ. این حرفا چیه که میزنید؟ این مسائل برا قبله. منم که گفتم دست از پا خطا نکرده بودم. معلومه که دست از پا خطا کرده بودی. اگه نکرده بودی اون سیاوش از خدا بیخبر چرا دستمال زفافو به من نشون نداد؟ عصبی و کلافه چنگی به دامنم زدم تا بتونم کظم قیس کنم. گلدسته خاتون بدون توجه به حال روز من گفت خیلی خوب، این چیزا که دیگه تموم شده رفته. فعلا برو روی تخت دراز بکش تا بیان تو رو ببینن. گفتم کیا ببینن؟ پیرزن از سر جاش بلند شد و گفت من خانم، یه نگاه کنم میگم مشکل از کجاست. گفتم مشکل از هیچ جا. مادر بزرگ، به خدا ما هر دو سالمیم. با هم کلمه مادر بزرگو به کار می بردم تا شاید کمی دلش با هم صاف بشه و دست از سرم برداره. اما انگار هیچ چیزی روی گلدست خاتون اثری نداشت. مادر شوهر خوب و به فکری که نداری. اصلا عین خیالش نیست که آبستن نیستی، قابلی چیزی برداره بیاره بالا سره، دوا درمونی چیزی کنی. مادرم که شکر خدا نداری. همون لحظه دختر جوون اومد سمتم و گفت میخواید کمکتون کنم؟ که چی بشه؟ که لباسمو در بیارم؟ بله خانم. برو عقب. دست بزنی به من جیغ میکشم، همه رو خبردار میکنم. گلدست خاتون که حال روزمو دید با صدای بلند صنمو صدا زد و صنم که انگار پشت در بود سری وارد اتاق شد و گفت بله خانم جان، در خدمتم. برو یکی از لباساتو بردار بیار. صنم پا تند کرد و رفت و من گفتم مادر بزرگ بس کنی تو رو خدا، من لباس کسی رو نمیپوشم. بچه رو خدا باید بده، اینا همه خرافاته. ته عصاشو محکم زمین کوبید و گفت مادرت که نازا نبوده. خاله ای چیزی داشتی نازا بوده؟ نه به خدا، نه. اصلا من خاله ندارم. پس مشکل از کجاست؟ دختر دستشو بگیر ببرش روی تخت. زن جوون چنان فرز دستمو گرفت که من از دورش متعجب موندم. من رو روی تخت دراز کرد و دامنمو داد بالا. تقلا کردم اما افاقه نکرد. گلدست خاتون با اون وضعیتش که به زور با عصا میرفت فرز اومد بالا سرم و دستمو نگه داشت تا قابله بتونه معاینم کنه. چشممو بستم و دیگه به گریه افتاده بودم و عملاً داشتم التماسشون میکردم که قابله دست کشید. تکون میخوری، نمیتونم معاینت کنم. 2 دقیقه آروم بگیر. چه معاینه‌ای؟ برو کنار خانم. برو تا جیغ نکشیدم. و اونقدر تقلا کردم که پیرزن کلافه بلند شد و گفت ظاهرا سالمه، اما مگه میذاره درست معاینش کنم؟ که همون لحظه صدای سیاوش رو شنیدم که بلند منو صدا میکرد. با اومدنش جون تازه‌ای گرفتم. گلدست خاتون تا صداشو شنید سری داد زد سری وسایلتون رو جمع کنید، زود جمع کنید برید بیرون. دستم خلاص شد و من با گریه تو جام نشستم. سیاوش در رو با شدت باز کرد و نفس زنون اومد داخل. خون جلوی چشماشو گرفته بود. با زن من چی کار داری مادر بزرگ؟ برو اونور ببینم. هی زنم میکنه. این الان عروس ماست. باید برامون بچه بیاره اما بی حاصل مونده. همش هم زیر سر توئه. مگه چند وقت عروسی کردیم ما؟ اون قدری که الان باید آبستن بود. چطور این دختر صنم آبستن هست اما این نه؟ مچ دستمو که از درد میسوخت ماساژ دادم و گفتم مادر بزرگ چرا اینقدر اونو توی سر من میکوبید؟ من چی کار کنم که اون آبستنه؟ سیاوش وضع منو که دید بیشتر از قبل عصبانی شد و چنان سر اون 2 قابل داد زد که منم از جام پریدم. گم شد بیرون تا ندادم از گردن آویزونتون کنن. 2 زن ماستشون رو کیسه کردن و فلنگو بستن. بعد از رفتنشون سیاوش با عصبانیت جلو اومد و به مادر بزرگش رو کرد و همونطور که انگشت اشارش رو به حالت تهدید تکون میداد گفت کاری میکنید هم صنمو بندازم از این عمارت بیرون، هم خودم از اینجا گورمو گم کنم برم جایی که هرگز منو زنمو نبینید. گلدست خاتون اما عقب نشست. باشه برو، راه بازه برات، اما از اینجا رفتی شالی کوبی بی شالی کوبی، ازت میگیرمش. سیاوش اومد نزدیکم و همونطور که دستمو گرفته بود و ماساژ میداد گفت به جهنم، یه بار دیگه با چکاوک اینجوری رفتار کنید ببینید چی میشه. میرم اون شالی کوبیم مفت چنگ خودتون. اینا رو گفت و دستمو گرفت و از اتاق بیرون رفتیم. زیادی تند رفته بود و من نگران وسط حیاط از حرکتی است. زیادی تند رفته بود و من بیش از حد نگران شده بودم و واسه همین وسط حیاط از حرکت ایستادم. برگشت نگام کرد. واسه چی ایستادی؟ کجا میریم؟ یه جایی که 2 دقیقه اعصابمون آروم بگیره. این خونه که شده محل عذاب من. بیا بریم.
عصبانی بود و من نمیتونستم هیچ حرفی بزنم. هر چیزی که میگفتم آتیششو تندتر میکرد. همراهش شدم تا از بین کوچه ها عبور کردیم و جلوی خونه‌ای نگه داشت. در زد و بعد از چند ثانیه قامت خسرو رو تو آسونگی در دیدم و با خوشحالی گفتم اینجا خونه خسرو خانه. سلام. بفرمایید. چه بی خبر سیاوش؟ خب خبر میدادی میخوایم بیایم. سیاوش کلافه گفت میخوام یه کاری برام انجام بدی. چی؟ میتونی شکاوک و همراهی کنی و ببریش روستا پیش پدرش و خواهرش. برگشتم و با تعجب نگاش کردم و گفتم کجا برم؟ برو پیش پدرت چند روز اونجا بمون. آخه چرا؟ میگم برو، بگو چشم. لحن دستوریش منو نگران کرد. به خسرو نگاه کردم و اون به حرف اومد. چی شده سیاوش؟ میخوام برم دنبال توی ماجرا. یه سری کارا دارم باید انجامشون بدم. باید تکلیف سنمو تو اون خونه روشن کنم. نمیخوام چکاوک باشه جلومو بگیره. میخوای بیرونش کنی؟ نمیدونم چکاوک. یه فکرایی دارم. تو نباشی بهتره. گفتم چه فکری داری؟ خب مادر شوهرش پیغام بدید بیام ببرنش. داخل نمیشه. آقا جون میگه به خاطر شرایطش نباید به خانواده هاشم خان خبر بدیم. خسرو که معلوم بود سر از صحبتای مادر نمیاره گفت باشه سیاوش، تو نگران نباش. من چکاوک خانومو میبرم. فقط فردا صبح زود آماده باشه. گفتم اما من نگرانم سیاوش. نگران نباش عزیزم. فقط برو. سرمو تکون دادم و گفتم رفتم کی برگردم؟ خودم میام دنبالت. نگران بودم ولی نمیشد باهاش مخالفت کنم. شاید این دوری موقتی باعث میشد سنمو بالاخره از اون خونه بیرون بندازن. اون شب دیگه سیاوش هیچ حرفی نزد و در سکوت سپری شد. فردای اون روز صبح اول وقت من با خسرو به سمت روستا راهی شدم. در حالی که به شدت نگران بودم و دلم میخواست بمونم. خسرو منو گذاشت خونه پدرم و یه شب موند و روز بعد خودش برگشت رشت. روزها تو خونه روستایی به شدت کسل کننده بود و کش میومد. نمیتونستم با زهرا از مشکلاتم حرف بزنم، نه حال و حوصله بیرون رفتن داشتم. همش چشمم به در بود و از دلشوری زیاد اشتهام به غذا کور شده بود. 2 هفته از اومدنم به خونه پدرم میگذشت و هیچ خبری از سیاوش نداشتم و اونقدر ضعیف شده بودم که مریضی بهم غلبه کرد و من تو رخت خواب افتادم. رنگ و روم زرد شده بود و از گرسنگی داشتم میمردم. اما دلم به هیچ غذایی نمیکشید و روز به روز ضعیف و ضعیفتر میشدم. تا اینکه آقا جانم یه روز از نگرانی دستمو گرفت و با کمک زهرا منو برگردوندن رشت تا اون طبیب حاذقی که پدرم میشناخت منو ببینه. واسه همین دوباره قدم به عمارت آقا بزرگ گذاشتیم. آقا جانم واسه سیاوش پیغام فرستاد که من مریض شدم و برگشتم. دلم اما ازش بدجوری گرفته بود. 2 هفته تموم منو به حال خودم رها کرده بود بدون اینکه حتی خبرمو بگیره. برای همینم وقتی اومد چشممو بستم و تحویلش نگرفتم. اگرچه دلم براش فر می‌کشید، ولی صدام کرد جوابی ندادم. سراغ زهرا رفت. چرا اینقدر لاغر شده؟ چه بلایی سرش اومده؟ چی بگم سیاوش خان؟ آبجیم اصلا غذا نمیخوره. برگشت سمتم و دوباره صدام کرد. این بار لای چشممو باز کردم و گفتم بله، مگه نمیبینی خوابم؟ چرا میبینم؟ اما این چه حال و روزیه؟ چرا غذا نمیخوری؟ کجا درد داره؟ پس چرا به من خبر ندادین؟ هیچ جام درد نمیکنه. از غذا بدم میاد. تو هم اگه خیلی دلت واسه من تنگ شده بود و به فکرم بودی، نیاز نبود من واسط پیغام بفرستم. خودت میومدی دنبالم. همون موقع صدای آقا جانم از بیرون اومد که میگفت زهرا جان دخترم، درو باز کن، طبیب اومدن. سیاوش جلوتر رفت و با طبیب دست داد. طبیب مرد جوونی بود که تا حالا ندیده بودمش. آقا جانم رو به سیاوش گفت 2 هفته است که همین حال و روزشه. هر چیزی هم که زنداییش بلد بود و فکر می‌کردیم براش خوبه بهش دادیم. اما لب به هیچی نمیزنه. دیگه نگران شدم، گفتم بیارمش رشت تا طبیب اسفندیار ببینتش. اما گویا اونم رفته سفر. واسه همین مزاحم ایشون شدم. طبیب چند جور سوال کرد و کمی بررسی کرد و بعد با نگرانی عینکشو از روی چشمش برداشت و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.